اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. وننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین ولا يزيد الظالمين الا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكرته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. شفا بودن قرآن نسبت به هر دردی حکم خاص خود را دارد. در دردهای علمی، جهل علمی بر اساس یعلمهم الکتاب و الحکمه می شود شفا. قرائت آیات قرآن کریم برای شفای درد علمی کافی نیست، بلکه تفسیر و تدبر او و مانند اون لازم است. پس جهل علمی را یعلمهم الکتاب و الحکمه شفا می بخشد. جهالت عملی را یزکیهم درمان می کند. این جهلی که معمولا مرحوم کلینی رضوان الله در برابر عقل قرار داده است، این جهل علمی نیست. انسانی که معصیت میکند جهل علمی ندارد، جهالت علمی دارد. اولین کتابی که مرحوم کلینی در جلد اول اصول کافی تنظیم کرد کتاب العقل و الجهل است. منظور از این جهل جهالت است، نه جهل در مقابل علم. انسان یا عاقل است و اهل بهشت یا جاهل است و اهل جهنم. اون جاهل اهل جهنم یا درس خونده است یا درس نخونده. اون جهلی که در مقابل عقل است مهمه. هر کدام از اینها هم درد است. قرآن کریم شفای همه این درد هاست. شفای جهل علمی چه در مسائل اصولی چه در مسائل فقهی و فرعی با یعلمهم الکتاب حل می شود. اون جهالت عملی که به اخلاق برمیگردد در مقابل عقل است نه در مقابل علم، اون جهالت را با یزکی هم شفا میبخشد و همچنین مربوط به بحث‌های دیگر. اما شفای از بیماری‌های ظاهری را همونطوری که تو روایات اهل بیت علیه الصلاه و علیه السلام آمده است، برای این آیات قرآنی معتقدن کسی بخواند آثار خاص را دارد، نه روی امتحان بلکه روی اعتقاد. پس ونزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا، که بحثش گذشت. و همین ظالمین کسانی هستند که اذا انعمنا علی الانسان اعرض و نأى بجانبه. این نعمت های مادی است و اون نعمت های معنوی با انبیا و اولیا همراه است. اونی که تو سوره بارکه حمد صراط الذین انعمت علیهم و با انبیا و اولیا همراه است، که در سوره بارکه نساء مشخص فرمود که من یطع الله و رسول، آیه 69 سوره بارکه نساء این است و من یطع الله و رسول فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. که نعمت‌های معنوی است که خدا به اینها نعمت عطا کرده است. مشابه این مضمون در سوره مبارکه مریم هست که فرمود خدای سبحان به اینها نعمت داده است، اینها کسانی هستند که جزء انبیا و اولیای الهی هن. آیه 58 سوره مبارکه مریم هم مشابه این است. اولئک الذین انعم الله علیهم من النبیین من ذریه آدم و من حمل الله معنو. اینه که در سوره مبارکه هم گفته می شود اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم. انعمت علیهم همین های هستن که در سوره مبارکه
نساء و مریم مشخص شده است، یعنی انبیا و اولیا و اهل بیت و مؤمنان خاصی که تابع اونها باشند. خب اونگاه فرمود اذا انعمنا علی الانسان اعرض و نهی عن جانبه و اذا مسه الشر کان یئوس. انسان چون جزوع است طبعا، اکثری انسان اینطورن که خلق الانسان و حلوا اذا مسه الشر جزوعا و اذا مسه الخیر منوعا. چون طبعا عادتا اکثر مردم جزوعن، همین که به کمترین مصیبت مبتلا شدن جزع میکنن. لذا درباره جزع و شر فرمود اذا مسه، همین که برخورد کرد لازم نیست که به او احاطه پیدا کند. تعبیر به مس نشانه کنایه از قلت است. و اذا مسه شر رو کان یعوسا، اگر چون چه این یأس معنی عدم لیاقت باشد که خب کفر نیست ملاحظه فرمودید، اما اگر خدای ناکرد بی معنا باشد که دیگه تو عالم کسی نیست که مشکل ما را حل کند، این همون یأس از رحمت خداست که کفر است. لا یأس من روح الله الا القوم الکافرون. ولی اگر کسی به این حد برسد و پوچی که در عالم معاذ الله کسی نیست که از مشکل ما با خبر باشد یا مشکل ما را بتواند برطرف کند، خب به همین مشمول لا یأس من روح الله الا القوم الکافرون می شود. اما اینکه احیانا برخی از کافران به نعمت سرگرمند، نظیر برخی از غربی ها با اینکه مسلمان نیستند متنعمن، این تو سوره مبارکه توبه در دو آیه بحثش گذشت که فلا تعجب که اموال هم ولا اولاد هم انما یرید الله لیعذب هم بها فی الدنیا و تزهق انفسهم هم کافرون، که اینها در حقیقت نعمت است نه نعمت، مگر اونهایی که حق بر اونها روشن نشده و اون مقداری که براشون روشن شده عمل میکنن. همون حرف معروف محمد عبدو که گفته بود من رفتم غرب و مصر خودمون رو هم دیدم، غربم دیدم، اونجا اسلام هست ولی مسلمان نیست، در مصر ما مسلمان هست ولی اسلام نیست. این حرفی بود که ایشون داشتن، تو کتابایشون هم هست. خب اگر واقعا اونها به همون اندازه که فهمیدن عمل میکنن، به همون اندازه هم متنعمن. البته دولت مردانشون غیر از افراد عادی هست، دولت مردانشون میبینید که الان کل خاورمیانه در اینا به آتش کشیدن، اینا خسرت دنیا و آخرن، اینا نه اسلام هستن، اینا اسلام هست مسلمان هستن. خب فرمود به ازا انعمنا علی الانسان اعرضه و نه به جانبهی و ازا مسه و شر رو کان یئوسا. حالا که این اقوام و فرق و ملل و نهل بیان شد، فرمود قل کل یعمل علی شاکلته، هر کسی شاکله خود را خود می سازد و برابر اون شاکله و روش و طریقه خود هم عمل می کند. در هر دو کارم مسئول است، هم در ساختار شاکله مسئول است و هم در عمل برابر شاکله مسئول است. ما کسی را بر شاکله بد نیافریدی و شاکله بد هم لازمه ذاتی کسی نیست که مجبور نباشد، نه لازم ذات است که مجعول نباشد، نه ما بر اساس قضای حتم به کسی شاکله بد دادیم و نه اجازه میدیم کسی اون دستکاری کند و اون چرا که ما دادیم عوض بکند. منتها این روبناها گاهی عوض میشه. پس چهار مطلبه. یکی اینه که اونی که ما دادیم فطرت حق است، فطرت الله الذی فطر الناس علیها در سوره بارکه بود، در سوره بارکه شمس فرمود نفس به ما سباها فالهمها فجورها و تقواها. ما این رو پاک آفریدیم، با ساختار حق گرایی آفریدیم، آلوده نبود، آلوده نکرد، به همه هم این طهارت رو داد. در عصر فطرت یکی هست، البته در درجاتشون فرق میکند، مراتبشون فرق میکند. کسی که شیر طیب و طاهر خورده باشه، پرورش های صحیح شده باشه، غذای طیب و طاهر خورده باشه، با دیگران فرق می‌کند.
مربی خوبی داشته باشه نظیر مریم سلام الله علیها که کفالتش به عهده زکریا علیه السلام بود فرق بکند، ولی اون نصاب لازم را که به وسیله او اشخاص مکلف میشوند و باید در برابر تکالیف الهی جوابگو باشند به همه داده است. البته به کسی که استعداد بیشتری دارد خب مسئولیت بیشتری دارد، ولی اون نسان لازم برای همه است. پس اون مطلب اول، ذات اقدس اله همه را بر اساس فطرت توحیدی آفریده، نه اینها لا به شرطن بی تفاوتن نه معاذ الله آلوده خلق شدن. اصل دوم این است که فبود ما کسی را اجازه نمیدیم عوض بکند این فطرت را، این لا تبدیل لخلق الله، نه خود ما عوض میکنیم نه قدرت دیگری عوض میکند، اما دیگری عوض نمی کند برای اینکه توان اون رو ندارد. ما عوض نمی کنیم برای اینکه به احسن تقویم آفریدیم. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. حالا خواب به صورت بلال حبش باشه یا به صورت یوسف سلام الله علیه، اون احسن تقویمی را که ذات اقدس اله آفریده همون فطرت توحیدی دیگر. دیگر اون لذا به صورت نفی جنس و بود لا تبدیل لخلق الله. نه ما عوض میکنیم نه دیگری، دیگری قدرت ندارد، ما همیشه بر اساس احسن تقویم خلق کردیم. و اما اون چرا که شیطان گفته بود که من اونا را اغوا میکنم اضلال میکنم، لأذلنهم امنینهم اغوینهم فلیغیرن خلق الله، اون تو روبناست، یعنی این فطرت اصلی را ضعیف میکنن، این فطرت اصلی را فراموش میکنن، به حرف این فطرت اصلی گوش نمیدهن، شاکله دیگر به ساختار دیگر پیدا میکنن. وگرنه این قابل تغییر نیست. اینه که شیطان گفت فلیغیرن خلق الله در اثر اضلال من، تمنیه من، لأمنینهم، من در حوزه امنیه و آرزو و آمال و آرمانی اینا تصرف میکنم، اینا آرمانگرایی بی جهت میشن، آرزو خواه بی جهت میشن، در اثر قواویت و زلالت خلقت خدا را تغییر میدهن، یعنی تو روبنا. بل این میشه در حد اینکه قد خواب من دسته ها میشه، اون فطرت فراموش میکنن، به یاد فطرت نیستن، نصر لا فانساهم انفسهم دامنگیریشون میشه به ماننده اون. خلود در جهنم برای آن است که اینا یه کفر پیدا کردن، این کفر زائل نیست، اون اصلی ثابته. این خلود هم تأیید میکند که اون فطرت محفوظه، اگر اون فطرت از بین بره و اینا طبعا بشن یه حیوان درنده یا مار و عقرب جهنمی، خب اون دیگه عذاب نیست، میشه عزم. اونایی که گرفتار این مشکل شدن که خیال کردن بعضی مدتی انسان عادت میکنه رنج نمیبره، غفلت کردن از این که اون صاحبخانه اصلی که در دنیا فراموش شده بود، تدسیس شده بود، دسیسه شده بود، قد خوابندسته ها، او صاحبخانه اصلی است در رنج میبره و خلود را هم او توجیه میکنه. و از مهمترین مسائل توجیه خلود عذاب و عدم تبدیل عذاب به عذاب همینه، چون سرمایه اصلی هست، یعنی انسانیت انسان محفوظه و بیچاره داره میسوزه. اونی هم که او فراهم کرده یه امر ثابتی است، چون برای او ملکه شده دیگه، بعد از مرگم که جا برای توبه نیست تا اینها ملکه جدایی رو رفع کنه. اون بیان نورانی حضرت استاد سلام الله علیه که در رسائل مرحوم شیخ آمده که سوال کردن این شخص موقتا در حدود 60 سال مثلا منصیت کرده، چرا برای ابد باد بسوزه؟ حضرت در جواب فرمود به این که این نیتش این بود که تا ابد هم بمونه منصیت بکنه. این روایتی که مرحوم شیخ رضوان الله علیه تو رسائل نقل کرده. خب این در حدی که مشکل تجری حل بشه در کتاب اصول آمده، اما همچنان اون سوال باقی است که خب شما همه شما فقها رضوان الله علیکم اجمعین فتوا دادید به اینکه گناه ناکرده را کیفر نمیدهم و نیتش اینه که اگر باشه معصیت بکنه، شما که گناه نمیدونی،
این چجوری نه تنها میسوزه بلکه دائما میسوزه. از این به بعد دیگه مرز وسوسائل و اینها نیست این حرفا. این یک رذیلت است و ثابت است و زوال ناپذیر. اگه زوال ناپذیر است عذاب زوال ناپذیر میخواد. نه خب چی این خلود؟ نه بالاخره این خلود که بیان قرآن کریم است تو روایات ما هست که این شخص در مدت محدود گناه کرده چرا عذابش نامحدوده؟ خلود عذاب ها نه تبدیل عذاب به عذاب. بعضی خواستن از این دشواری علمی فاصله بگیرن، گفتن انسان بعضی مدتی عادت می کند دیگه عذاب نیست. این سخن ناسواب است. عذاب یا گاهی ممکنه انسان بگوید به این که یک گناه موقت ممکنه انسان را برای ابد محروم بکنه، مثل این که انسان چشم خودش را کور میکنه ولی برای ابد نمیبینه. اینها جوابهای ابتدایی است. خب حالا کسی که چشمش را کور کرده درسته برای ابد نمیبینه، اما این دیگه عذاب نیست، چون خیلی از مواقع از همین افراد نابیناها قاه قاه میخندند و لذت میبرند، اما دائما بسوزه نیست. بله دائما نمیبینه اما دائما بسوزه، دائما در رنج باشه ما نمونه شد و عالم نداریم. به هر تقدیر اونجا اون شاکله نه ذات اقدس اله به اینها داد نه لازمه ذاتی این هاست. این طبعا اینه، طبعا همینطوره، اما یعنی غالبا و طبعا همینطوره. عده زیاد را استثناء کرده، الا الذين آمنوا و عملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر. طبع انسان اینطوره. این تو بحث های فقط کرمنا بنی آدم ماننده اون گذشت. یه توجیه خوبی هم سیدن استاد رضوان الله داشتن که بیش از 50 آیه در مذمت انسان است. انسان حلو است، انسان جزو است، انسان منوع است، انسان قطور است، کان انسان و اکثر شئن جدلا. این بیش از 50 آیه در مذمت انسان است و اما آیاتی هم در فضیلت و عظمت انسان است. همه اون فضائل به فطرت برمیگرده که این خالق بشر منتین فیضا سبیت و بنفقت و فی من روحی، همه به اون برمیگرده و همه رضائل هم به این خالق بشر منتین برمیگرده. این انسان چون یه جنبه تینی و همه مسنون و امثال ذالک دارد، این بخشش نه تین او و بدن او، این بخش از انسانیت او که به تین وابسته است، به طبیعت وابسته است، اون 50-60 آیه مذمت مال توده اونهاست. اما اون بخشایی که کرمنا داره، احسن تقویم داره، فضائل فراوان داره برای انسان ذکر میکنن، این مال نفخ تو فیه من روحیست و امثال زاده. کتب الله فی قلوبهم ایمان است، ایدهم به روح من هست و مانندون. بنابراین این شاکله به ساختار روبنا این نه این ذات است نه جز ذات است و نه با قضا و قدر حتمی ذات اقدس اله جعل شده است. این دستساز خود انسانه. وقتی ملکه شد دیگه دست بردار نیست. رضا فرمود کلون یعمل علا شاکلته. این شاکله همان است که میتواند مصداق فلا یغیرن خلق الله باشد، وگرنه اون فطرت اصلی به صورت لای نفی جنس تبدیل ناپذیری و اعلام شده است، لا تبدیل لخلق الله. این شاکله قابل تغییر است، قابل احداث است، قابل توبه است، قابل تبدیل است، قابل تکمیل است، قابل تضعیف. قل کلون یعمل علا شاکلته. بعضی بدن، بعضی بدتر، بعضی خوبن، بعضی خوبتر. فهود ربو که اعلم به من هوا اهدا سبیلا. این اهدا نسبت به بعضی ها افعال تعیینه، نسبت به بعضی ها افعال تفسیره. خدا میداند که کی هدایت شده تر است. اون در صورتی که هر دو در مسیر حق باشن، یکی بالاتر یکی میانی. اما اگر یکی حق بودی که باطل، یکی صدق بود دیگری که دیگه اهدای
تعیینی است، نظیر الارحام بعضهم اولا بعضن است، نه اهدای تفصیلی. و ربکم اعلم بمن هو اهدا سبیلا. این فرق، اونا که زالن خدا میدونه، اونا که ازلن خدا میدونه، اونا که مهتدین خدا میدونه، اونا که اهدا هستن خدا میدونه. این هر روش رو که انتخاب بکنن ذات اقدس الله میدونه، برابر همونها هم اینا رو کیفر میده. قل کلون یعمل و علا شاکلته. این شاکل هم یک بار در قرآن کریم استعمال شده است، گرچه بار دیگری که استعمال شده کلمه شکل است که تو ساد است و آخر من شکلهی ازواج، وگرنه شاکله بیش از یک بار در قرآن کریم نیامده. خب انسان فطرتاً به طرف خیر گرایش داره، طبیعتاً که بالم تب برمیگرده، با حس برمیگرده، با بدن باید کار بکنه. غالب این آیاتی که بیش از 50 مورد، نزدیک 60 مورد است که ظلوم است، جهول است، علو است، منوع است، جزوع است، اکثر شئن جدل است، قطور است، بخیل است، اینا به اون جنبه ارتباطش با طبیعت برمیگرده، که اگر جنبش رو با طبیعت تعدیل بکنه اون قسمت فطرت راحته. این جهاد در درون هست دیگر، بین این قسمت و اون قسمت. نه، انسان با این سرمایه خلق شده است که درک می کند که خدا حق است لا شریک له، معاد حق است لا ریب فیه. این درک را ذات اقدس الله به انسان داد. انسان در دنیا مادامی که سرگرم طبیعت است توجه به اون درک نداره، چون توجه به اون درد نداره درد رو احساس نمیکنه. چرا آدم مست درد رو احساس نمیکنه؟ چرا با تخدیر عضو که بی حسی موضعی است یا بیهوش کردن کل بدن که انسان کلن در اتاق عمل بیهوش است، این بدن را قطعه قطعه میکنن، اربن اربان میکنن و انسان درد احساس نمیکنه؟ اگر یه آدم وارسته باشه در همون حال ممکنه خواب خوبم ببینه. رابطه روح با بدن به وسیله این که بدن از کار افتاد ضعیف میشه، اون روح تو دیار مرسلات خودش داره حرکت میکنه، این بدن را قطعه قطعه میکنن. چون رابطه روح با بدن به وسیله بدن حفظ میشه، این تخدیر شده است، درد احساس نمیکنه. خیلی ها هستن که تو اتاق عملن، دارن بدنش رو قطعه قطعه میکنن، اما بیچاره درد نمیکنن. الان اگر کسی یه مراسم جشنی داشته باشه برای پسرش یا برادرش، صبح تا غروب به فکر استقبال مهمانان و بدرقه مهمانان و پذیرایی مهمانان است، مسرورم هست. غروب که مهمانا رفتن همه بدرقه شدن، این دفعتن میبینه پاش میسوزه، کفشش نگاه میکنه میبینه میخی که تو کفشش بود جوراب پاره کرده، پاره پاره کرده، خون آمده، خون کفش گرفته، او اصلا توجه نمیکرد. این خون که الان نیامده، چون او حواسش توجهش به جای دیگر بود، به درد پا توجه نکرده بود. خیلی هستن هم فی سکرتهم یعمهو، مست دنیا، چی تهیه کنن، چی بخورن، گرفتار عجبقه اینن. وقتی مردن دفعتن میبینن فیضا هم خامدون، فیضا هم یسجرون، فیضا هم کذا و کذا و کذا. اینجوره. این فطرت بیچاره نمیسوزه، این انسانی که میسوزه. منصف این فطرت مجرای درک انسانه. اگه کسی درک نداشته باشه که سوزشی نداره. وقتی به هوش آمدن میبینن دارن میسوزن. خب. اون برخ، اون آتش هم میسد به او، اون مار اقرب هم میسد به او، اون چوب طبیعی هم همینطوره، اون تسبیح تکوینی و ملکوتی تو آتش هم هست، تو سم هم هست. این منافات ندارد به این که بعضی ها نسبت به بعضی ها زیانبار باشن. اون سنگی که سر یک کسی را میشکند هم سر تسبیح گوی حق است، هم اون سنگ تو مسئله تکوین حساب دیگری دارد. خب پس قل کلون یعمل علی شاکلته،
و این شاکله متعدد است ولی فطرت واحد است و شاکله جز ساختار خود آدمه. پس اون سخنی که جناب فخر رازی و امثال زارت دارد که نفوس ذاتن متفاوتن، این ناسباب است. البته درجاتشون فرق میکند، اما نصاب لازم تکلیف را همه دارند. اون اصل تکلیف را که تو اعتقاد به اصول دین و فروع دین، عمل به اعتقاد اصول دین و عمل فروع دین که برای همه ما روشنه، نصاب لازم را برای اصول دین و فروع دین همه انسان های مکلف دارند. البته بعضی ها خیلی برترش دارند، در برابر اون نعمتی که خدا به اونها داده مسئولیتی دیگری داره. مثل که بر وجود برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم نماز شب واجب بود و برخی از کار دیگر هم واجب بود که بر دیگران واجب نیست. خب قل کلون یعمل علی شاکرته فربکم اعلم. این با فای تفری، شما هر کاری بکنید تحت علم الهی است دیگر. زلالت و هدایت، اهدا و ازل، همه اینها تحت علم خداست که راه چه راهی را انتخاب کردید. اون هم همین طور است، اون نصاب اصلی رو داره، ممکنه به اوج کمالات نرسه، اما اصل این که توحید رو بپذیره، نبوت رو بپذیره، وحی رو بپذیره، درک داره مثل دیگران است دیگه، در این جهت فرقی ندارد که بله اون مقامات والا رو کمتر میرسن. خب بعد فرمود و یسالونک عن الروح قل الروح من امر ربی و ما اوتیتم من العلم الا قلیلا. اینم از قرب آیات این سوره مبارکه اسراء است. سوال هم همونطوری قبلا ملاحظه فرمودید، گاهی سوال استفهامی است، گاهی استعطایی است، گاهی اعتراضی. سوال استفهامی همین است که کسی مطلبی برای او روشن نیست، از کسی میپرسد که این مطلب چیست، این لفظ معنیش چیست، اون معنا مدعا با چه اثبات میشه مانند اون. نظیر فسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون که سوال استفهامی است. سوال استعطایی یعنی درخواست چیزی، یسأله من فی السماوات و من فی الارض، همه از خدای سبحان عطا و عطیه طلب میکنن، از انسان سخی چیزی میطلبند. اون سؤالی که فقیر از غنی دارد سؤال استعطایی است، یعنی درخواست عطا. سؤال اعتراضی همین است که تو قانون اساسی آمده که مجلس از فرمان وزیر سؤال کرده، یعنی او رو زیر سؤال برده. این زیر سؤال بردن یه نحوه اعتراضه که این در قرآن کریم به صورت‌های گوناگون ذکر شده و قفوهم، قفوهم یعنی بازداشتشون کنید، چرا اینها مسئولو، اینا رو بازداشت کنید، اینا زیر سوالن. این سوال سوم قرآنی، سوال اعتراضی است. اگر گفتن مجلس سوال کرده یعنی اون وزیر را زیر سوال برده، بعد از سوالم استیضاء هست، بعدش هم رأی اعتماد، اینا همه مراحل اعتراضی است، نه سوال استفهامی. سوال استفهامی را تو کمیسیون تحقیق و پژوهش و اینا دارن، یه سوال استفهامی است. اما وقتی به جایی نرسیدن اون مسئول را زیر سوال میبرن. این که وقفوهم انها مسئولون یعنی اینا زیر سوال رفتن. در این قسمت سوال استفهامی مراد است. و یسالونک عن الروح، نظیر یسالونک عن الاهله، یسالونک عن المحیض، یسالونک عن کذا و عن کذا. اینجا هم سوال میکنن که روح چیه. پس سوال در بین اقسام سگانه سوال مخصوص سوال استفهامی است، نه استعطایی و نه اعتراضی. اما عمده این که روح چیست. در قرآن کریم هم نفس انسانی و اون چه که حقیقت انسان را تشکیل میدهد و قوام انسان به اوست به روح تعبیر شده است که نفخت فیه من روحی، من روحی که منسوب به خودم هست به انسان افاضه کردم. هم روحی به معنای فرشته هست که تنزل الملائکتو بر روح، و هم روح به معنای وحی الهی که یلغی روح من امرهی علی من یشاء من عباده،
که این خدای سبحان روح را بر انبیای الهی القا می کند، یعنی وحی الهی را. پس روح گاهی به معنای وحی الهی است، گاهی معنای فرشته مقرب است، گاهی هم نفس انسانی. آیا مقصود از این روح، روح انسانی است یا اون ملک مقرب است یا وحی قرآنی؟ از اون جهت که محور اصلی این بخشای اخیر سوره مبارکه اسراء در باره وحی و نبوت و اینهاست، این تأیید میکند که روح قرآنی منظور است، وحی الهی. از اون جهت که در بعض شأن نزولها آمده، برخی از یهودی ها توطئه کردن از روز مبارک پیغمبر صلی الله علیه و سلم سوال کنند که روح انسانی چیست، چون در تورات خونده بودند که این من امر رب است و هر کسی نمیتواند پاسخ بدهد. گفتن اگر پاسخ داد مثل معاذ الله معلوم میشه پیامبر نیست، و اگر گفت من امر ربی معلوم میشه پیامبر است. یه هم چیزی هم نقل شده برابر این میشه بعد روح انسانی. راه دیگری هم باشه برای اینکه منظور از این روح، روح به معنی فرشته مقرب باشه. آیا جامع اینها ممکن است یا نه؟ سوال اگر خیلی عمیق باشد ذات اقدس اله، به اونها میفرماد که این در سطح جواب شما نیست و از این مطلب سوال نکنید. نذیر یسالونک عن ساعت ایان مرساها قل انما علمها عند الله. سوال میکنن قیامت کی قیام میکنن. به پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمود به این که به اونها بگو ثقلت فی السماوات والارض، جریان قیامت اون وقتی است که کل این نظام متلاشی میشه، ما هم متلاشی میشیم. چی جوری من از جریان قیامت با شما سخن بگویم و خبردار بکنم؟ قل انما علم ما عند ربی. اگر به اون عظمت و جلال باشد، پاسخ شفاف است که انما علم ما عند ربی. شما سوال بکنید قیامت کی قیام میکنه؟ کی یک لفظ مرکب است. به سوالش این است که در چه زمانی؟ بازگشتش به امر مرکبه. هم سوال و هم سائل و هم زمان و زمین برچیده می شود. نه جا هست برای اینکه شما سوال بکنید کجا، نه جا هست برای سوال بکنید کی، چون کی و کجا رفت بر میبنده. ول ارزو قبضت و یوم القیامه می شه و سماوات و مطویات و بیمین می شه. کی نه زمانی نمیمونه که ما تاریخ به شما بگیم، جایی نمیمونه که ما بگیم در اونجا، جا برداشته میشه، زمان برداشته میشه. اینطور نیست که نظیر تاریخ هجری یا میلادی باشه که بگیم در فلان سال اتفاق میفته. سال و ماه و مجموعه نظام هستی کلن برچیده میشه و سماوات و مطویاتون بیمینه. و باید در زمین چی بگیم به شما؟ قل انما علمها عند ربی لا یجلیها لوقتها الا هو. پس اگر خیلی مهم باشه جریان اونه، اما اگر چون چه خیلی مهم نباشه، قابل درک باشه، درباره وحی قرآنی باشه، خب خیلی از آیات است که درباره قرآن و وحی قرآنی نازل شده است. چگونه خدا میتواند بفرماید به اینکه به ما اوتیتم من العلم الا قلیلا ایرو مسکوت بگذاره؟ لابد یه چیزی هست که درکش بسیار دشوار است، یا همین قول روح من امر ربی به ما اوتیتم من العلم الا قلیلا همین جواب است. نه سوال نکنید، یعنی روح از عالم خلق نیست، از عالم امر است. قبلا هم ملاحظه فرمودید که خلق در قرآن کریم دو تا اصطلاح داره. یه اصطلاح که معنی مطلق آفرینش است که مقابل ندارد. الله خالق کل شیء، کل ما صدق علیه انه شیء، از مجردات و مادیات، از ارواح انبیا و اولیا تا عرضین سفلا، همه مخلوق خدای سبحانه هستند. الله خالق و کل شیء. یه اصطلاح دیگری در قرآن کریم است که خلق در مقابل امر است، الا له الخلق و الامر. اما آیا این امر بنی عالم امر است یا امر بنی تدبیر و اداره امور است که خدا خالق است یعنی آفریدگار، لحال امر یعنی پروردگار، آفرید و تدبیر اونها هم بهده اوست، هم آفرینش مال اوست هم پرورش مال اوست. آیا امر به این معناست در مقابل خلق است یا به معنای تدبیر است؟
اگر چون که به معنای عالم مقابل عالم خلق باشد، این قول روح من امر ربی میتواند جواب باشد که روح از عالم طبیعت نیست، از عالم امر است. الحمدلله رب العالمین.